فکر کنم دست به کوچیک نمیخوره. نه چجوریه؟ مشتری رو خلاصش کردیم، گفتیم تو زودتر برو، این هم به من زنگ نزن آقا چی شد. برون سپاری خیلی کمک میکنه به مقیاس پذیری. چه شرایطی باید داشته باشه؟ یکیش میتونه اوتسورسینگ باشه، یکیش میتونه فرآیندهای نایس تو هاف توی در واقع عملیات باشه. ابسولوتلی اسنشیال یا اسنشیال هستن، لازمه که باشه. اگه نه خیلی انگلیسی شده. اینو قسمتش فارسی کن قشنگ. خسارت میخوای، اتوبوس مجانی میخوای؟ گفتم نه من فقط میخوام مدیر عامل صحبت. این مدیر عامل نیست، مرده مدیر عامل. خب گفت ببین آدرس شرکت تو بده، من بیام یه چاقو بزنم شکمت بیام بیرون. هیچی نمیگم. حق با مشتری همیشه فرق میکنم با کسی که از دایره انسان خارج میشه مشتریته، کسی که فوش میده انسان نیست. مرسی جواد جان. نکته‌ای بحثی با عنوان حرف آخر. سلام، من مانوئل هستم و اینجا چالش تایم. برای مهارت‌های پشتیبانی ارتباط مشتری لازمه که خوب صحبت کنیم و فن بیان خوبی داشته باشیم. مجموعه بیشتر از یه هدیه براتون در نظر گرفته، دوره فن بیان و سخنرانی که کلی تکنیک و مهارت توش وجود داره که میتونید مهارت رو خودتون ارتقا بدید. برای این کار لازمه وارد لینک 1.b/بیشتر بشید و این دوره رو رایگان دانلود کنید، ازش لذت ببرید. خب در خدمت آقا جواد تقی نسب هستیم. دیجیکالا، اسنپ تریپ و آسان پرداخت. الان آسان پرداخت بیزینس های نسبتا بزرگ توی ایران. فکر کنم دست به کوچیک نمیخوره. نه چجوریه؟ حتی دو سه تاش هم جا انداختید. اسنپ فود و سامسونگ و سونی هم بودن، اونا هم آره همشون نسبتا بزرگ بودن. آها پس اینا هم بود. من این دو سه تا رو اوه خب ماشاءالله دستت به کوچیک نمیره. آره چرا؟ نمیدونم، لطف داشتم بهم. شروع کارم تو سامسونگ بود، خب یه شرکت خیلی بزرگ و اونجا من خیلی چیزا یاد گرفتم، برام مثل دانشگاه بود. بعدش یه تغییر تحولاتی اومدیم توی سونی، از سیستم کره‌ای افتادیم وسط ژاپنیان. دو تا دنیا خیلی متفاوت. آره دو تا دنیا خیلی متفاوت بود. بعد دیگه تباطا به استارتاپ‌ها شروع شد. خیلی دوست داشتم که از این انترپرایزا بیام بیرون ببینم استارتاپ‌ها چی کار میکنن. با سعید لطفی آشنا شدم و اسنپ فود. یه 2 سالی اونجا بودم تقریبا. بعد وارد دیجیکالا شدم با یه آفر هیجان انگیز و 1.5 سال تو دیجیکالا بودم. بعدش هم اسنپ تریپ، 4 سال اسنپ تریپ بودم. و آفرش هیجان انگیز نبود دیگه. نه دیگه راستش دنبال آفر نبودم. یه خورده میخواستم که نوع کارم رو آپدیت بکنم و بهتر بکنم و یه خورده بیشتر قاطی اپریشن بشم، چون خیلی متمرکز بودم رو کاستومر سرویس. دیگه رفتم تو اسنپ تریپ که اپریشن بیشتری داشت، تنوع اپریشنی بیشتری داشت. پوزیشن من هم در واقع پوزیشن اپریشن بود و الانم که آسان پرداخت چند وقتی هست گرفت. پس تا الان میشه COO نه راستش پوزیشنم تو آفر سی لول نیست، دایرکتوره. حالا شاید بعداً پروموت بشیم. داستان اپریشن، ببین کاستومر سرویس همیشه بخشی از اپریشن بوده، هرچند که سرش دعواست. حالا من حتی یه چیزی هم نوشتم رو ویرگول در موردش که اصلا مدل‌های مختلفش چجوریه. هر چیزی که تکرار پذیر باشه در واقع بهتره که با دید اپریشنی مدیریت بشه و تو تیم‌های عملیاتی باشه به نظرم. و حالا این میتونه تکرار از جنس این باشه که هی تماس میاد یکی باید جواب باشه، میتونه تکرار از این جنس باشه که بسته بندی بشه یه چیزی، لوجستیک میتونه زیر مجموعش باشه، حمل و نقل و فولفیلمنت، انبار و هر چیزی که میگم توش یک فلوچارتی فلوی بکشی و هی تکرار بشه. این خیلی خلاصه میشه اپریشن و ما هم این کار رو میکنیم. حالا بسته به اون بیزنسی که داریم توش کار میکنیم احتمالا متفاوت نوع اپریشن. آره مطمئنا. تو این بیزنس‌ها که بودی کدومش چالش برانگیزتر بود اپریشنش؟ اپریشن دیجیکالا چالش برانگیزتر بود، ولی خب من سهم خیلی بزرگی از اپریشنش نداشتم. ریورس لوجستیک و کاستومر کیر با من بود و کامل ترین چیزی هم که تجربه کردم خب تو اسنپ تریپ تجربه کردم. عملیات فرودگاهی بود، کاستومر کیر بود، خود صدور در واقع بلیط و ووچرهای رزرو هتل، اینا همشون در واقع اپریشن هایی رو داشتن
که اونجا انجام میدیم. اسنپ فود هم بد نبود، اون هم آپریشن یدی نداشت ولی خب خیلی تلفنی و اینا بود. سفارشگیری غذا و اینا اون زمان اصلا آنلاین هم خیلی نبود، یعنی VMS وجود نداشت، وندور منیجمنت سیستم، و سفارشات رو آنلاین گرفته میشد رو سایت، بعد تلفنی برای رستوران خونده میشد که البته بعدش هم جمعش کردیم، یعنی برای اینکه نمیتونستیم اسکیل بکنیم اون رو جمعش کردیم، بعد آنلاین شد دیگه، رستوران وصل شدن به همون فلوی خرید. آره مطور شد. اوکی بسیار عالی. خب هر استارتاپی قاعدتاً عملیات و پشتیبانی داره، درسته؟ بله. حالا ما فقط بگیم عملیات یا بگیم عملیات و پشتیبانی، درستش کدومه؟ نه دیگه، من طبق تعریفی کردم پشتیبانی زیر مجموعه عملیات. آره. یعنی وقتی بگیم عملیات پشتیبانی هم توش هست. عملیات هم بگید دیگه پشتیبانی. پس ما تو این مسابقه کامل در مورد عملیات صحبت می‌کنیم که شامل پشتیبانی میشه، لوجستیک میشه و تمام مواردی که گفتیم. اما آیا با توجه به لول استارتاپ این فرق میکنه؟ یعنی مثلا ما باید یه اصلا تیم مستقل باید براش داشته باشیم برای عملیات و پشتیبانی، یا باز هم بحث عملیات، یا نه برای همه استارتاپ نیاز دارن واقعا این عملیاتو؟ ببین عملیات با توجه به تعریفی که من کردم، فانکشناشو گفتم و مثال هایی که زدم، متوجه میشیم که خیلی مبتنی به نیروی انسانیه و این باتلنک اسکیل میتونه باشه خیلی وقتا. بنابراین اگر برگردیم به تعریف استارتاپ که توش در واقع رشد انفجاری هست، اسکیل خیلی مهمه و اگر نباشه به نوعی اصلا تعریف استارتاپ میتونه زیر سوال بره، عملیات باید باشه که به که اسکیل کمک بکنه. یکی از جاهایی که اسکیل توش اتفاق میفته یا خیلی توش نقش داره به نظر من عملیات، یا بحثیش هم خب بحث تکه که اگر اونم باز عملیاتی بهش نگاه بکنیم دیوآپس میتونه یا دیولپمنت اپریشن میتونه در واقع یه بخشی از عملیات باشه. خب ساختار استاندارد این تیم چیه؟ هیچی. ساختار استانداردی وجود نداره. خیلی اندازه خب مثلا اونی که تیمش 10 نفره است با اونی که تیمش 100 نفره است با اونی که 1000 نفره است قاعدتا فرق می‌کنه. آره الان از این جهت می‌خواستم بهش وارد بشم. هیچ نسخه‌ای از پیش تعیین شده وجود نداره. بیس پرکتیس‌ها رو من راستش بهش اعتقاد ندارم. میشه ازش درس گرفت، میشه خوندش، یادش گرفت. ولی اون چیزی که در عملیات پیاده میشه اگر میخواد موفق بشه باید کت و شلواری باشه که برای اون بیزنس دوختن. یا فرنگی‌ها میگن باید تیلور بکنی برای اون بیزنس، کاستومایز بکنید برای اون بیزنس. یه بیزنسی ممکنه در ابتدا خیلی عملیات بزرگ و فربه‌ای داشته باشه، اما رفته رفته پروداکتش ماچور بشه، اتوماسیون بیاره، عملیاتشو اتومات بکنه، یا تو بحث کاستومر کیر بیاد سرویس دسک بده و زیاد دیگه تعاملات مشتری با شرکت مجبور نباشه از کانال کاستومر کیر اتفاق بیفته و خودش انجام بده به صورت سلف سرویس یا متدای دیگه. ولی به هر حال عملیات تو همه بیزنس‌ها وجود داره و به فراخور امکاناتی که داره اون بیزنس، به فراخور بلوغش و زیرساخت‌هاش میتونه متفاوت باشه. چند تا چیز روتین وجود داره که اینها هر کدومشون در بزرگترین حالت ممکن میتونن یک تیم باشن، مثل تیم کنترل کیفیت، تضمین کیفیت، آموزش، نمیدونم مدیریت فرایندها و بینه‌سازی‌هاشون. ولی در ابتدا و تو لول های پایین تر اینا احتمالاً مثلا مولتی تاسک میشن آدم ها و چند تا از اینا رو با هم دستشون میگیرن و انجامشون میدن. اینا ولی تو عملیات هست و پایه‌های عملیات، یعنی اگه نباشه عملیات خیلی نمیتونه بهینه کار بکنه. حالا اگه بخوایم میتونیم تو جزئیاتش وارد بشیم چون خیلی بحث مفصلیه. آره خوبه، میخوای اگه وارد بشیم. خب ببین، من برای اینکه به این سوال بخوام جواب بدم که اصلا عملیات باید باشه یا نباید باشه، میخوام یه مثالی بزنم که این راه بیفته، جا بیفته خوب. مثالش اینه که خیلی ما میشنویم تو مردم ایران، تو جامعه ایرانی، از افرادی که توی کسب و کارها کار میکنن تا افرادی که حتی شغل آزاد دارن یا شغلای دیگه دارن، که شرکت ها وقتی بزرگ میشن مشتریاشون یادشون میره. مثلا دیجیکالا اول چقدر خوب بود، الان چقدر داغونه. آره. اینا وقتی بزرگ میشن دیگه نگاه مشتریاشون نمیکنه، آره گندشو در میاره، جنبه بزرگ شدن نداره.
اینا از همینجاست، از نداشتن تفکر عملیاتی در ابتداست. یه مثال از کاستومر کیر بزنم، چون معمولا این خیلی پررنگ‌تره دیگه. مثلا میگن که آقا اول یه بیزنسی که میاد خیلی مشتریاش میرسه، بعد که بزرگ میشه دیگه ولش میکنه. نکته جالب اینجاست که در ابتدای بیزنس، فرض کن شما یه آنلاین شاپ میزنی، فقط میای میشینی بوم کسب و کارتو مینویسی، نمیدونم کار ابتدایی رو انجام میدی، 2 تا 4 تا رو میکنی، آرای حساب میکنی، میبینی آقا میک سنس میکنه، اوکی بریم جلو رانش کنیم. خیلی خوب، رانش میکنیم، بعد مثلا 10 تا محصول میفروشی، 20 تا محصول میفروشی، یکی زنگ میزنه یا به هر حال یه جوری صداشو به تو میرسونه که آقا من این مسواکی که خریدمو نمیخوام، دوستش ندارم. خب اصلا بهش فکر نکردی، یا اگر بهش فکر نکرده باشی میگی که باشه بچه‌ها بگید پس بفرسته، اصلا مهم نیست، پولشو بده. خب این آدم کیه؟ بیزنس تازه راه انداختی، 20 تا 100 تا 1000 تا سفارش اولته، این ارلی ادپتر دیگه، پذیرنده آغازین شماست، خیلی هم مهمه دیگه. خب تجربه خوبی پیدا کرده، گفته ایول مانوئل یه آنلاین شاپ زده، مسواک خریدم، استفاده هم کردم، خوشم نیومده، پس گرفته، پولش هم بهم داده. بعد مانوئل استارتاپش میرسه، یا حالا ایکس استارتاپش میرسه به مثلا 100,000 سفارش در روز، حالا همون آدم میخواد مسواکشو برگردونه. چی بهش میگه پشتیبانی؟ بر اساس پالیسی ها لوازم شخصی و بهداشتی قابل عودت نیست. این که پس میگرفت که ببین بزرگ شد ما رو ول کرد. نه بزرگ شد ولت نکرد، بزرگ شد تازه اومد فکر کردید من همه رو برگردونم کلی میرم تو ضرری، چی برام نمیمونه. ولی این فکر رو باید اولش میکرد. تفاوت توی سرویس، من بهش میگم سندروم فعلا. یه وبینار مثلا روی سمینار داشتم بابت همین چالشای خدمات مشتریان، این توش هست سندروم فعلا. یعنی چی؟ فعلا برش گردونیم حالا بهش فکر میکنیم. اول بیزنس این شکلیه. بنابراین اون تفکر عملیاتی در ابتدا اگر وجود نداشته باشه این اتفاقات میفته و بیزنس در واقع زمانی که رفته تو استیج های بالاتر عمرش به مشکل میخوره، مشتری‌ها باش قهر میکنن، ناراحت میشن و اون چیزی که اون انتظاری که درشون ایجاد کردن نمیتونه پاسخ بده. خب الان چجوری از اول باید ایجاد بشه؟ وقتی ما کلی در داستان مختلف داریم، این که آیا مثلا بیایم پروداکت مارکت فیت بکنیم و نمیدونم بیایم استراتژی ورود به بازارمون چی باشه، رقبامون چی باشه، حالا بیایم محصولمون رو توسعه بدیم، فیدبک بگیریم، ایکس و ایگرگ. واقعیتش آخرین چیزی که مثلا بهش فکر می‌کنیم واسه عملیاته. ولی نکته باحالی که اتفاقا گفتی و منم به شخص توی سمینار تجربه کردیم همین بود. و مثلا ما ابتدای فعالیت اومدیم مثلا قوانین و مقررات داریم، روز سایتمونه هم 2 تا ساید برگزار کنه شرکت کنه، برگزار کنه مثلا یه بند بود، الان تبدیل شده به قانون اساسی. خب آره یه چیز عجیبی شد. یعنی هر کدوم از اینا هم یه مصداقی داره براش. این اتفاق واقعا در دنیای واقعی هم انگار بوده که بچه‌ها به اینو به نگاه نکردیم، عجب چیز اینا هم بعد میذاشیم. واقعا نمیشد اون اول اینو نوشت یا مثلا اون نگاه چجوری باید ایجادش بکنیم یا مثلا چقدر باید بهش اولویت بدیم، چون یه دفعه بهش خیلی هم فکر بکنیم شاید بیافتیم میبر که اصلا فقط عملیاتی بهش فکر کنیم، نه توسعه داشته باشیم نه چیزی، فقط از ریسک بحث عملیاتی نه ریسک اشتباه نکردن، ریسک مثلا این شکلی کل بیزینس از دستمون بره. درسته. موافقم باهات که اولویتش اولویت بالایی نیست، مثلا چه میدونم بومت باید بخونه و نمیدونم حساب کتاب مالیت باید بخونه، به اون اندازه نیست. ولی من چیزی که به تجربه فهمیدم تو این بیش از 20 و چند تا شرکتی که مشاورشون بودم، حالا تو ارلی استیج هم بودم بعضیاشون، معمولاً بلافاصله بعد از این که متوجه شدی MVP کار میکنه باید به این چیزا فکر بکنی و توی اون ترانزکشن اولی که با کاستومر داری توی MVP باید این چیزا رو در بیاری. ولی فاندر معمولاً حواسش نیست، نمیتونه باشه، چون خیلی کارهای دیگه باید داره، خیلی فکرهای دیگه باید بکنه. توصیه میکنم که حتما یه آدم درست درمونی بذاره بالا سر این موضوع که اتفاقا دنبال این چیزا باشه. یعنی اون MVP به هر حال با مشتری ارتباطی داشته دیگه، یه در واقع یه جایی با هم دیگه یه برخوردی داشتن، اونجاها رو بیاد در بیاره، تاچ پوینت آنالیز بکنه، ریسک ها رو در بیاره، حالا نمیدونم SWOT روش‌های مختلف، و بیاد در واقع اونها رو به نوعی یه فریم ورکی بهش بده. حالا یه بخشیش میتونه قوانین و مقررات باشه، یه بخشیش میتونه فرآیندها باشه، نحوه برخورد ما باشه، محاسبات باشه. در واقع کاست عملیاتی همیشه یه پورشن بزرگی از
یا قابل توجهی از کاست رانینگ کاست هاست. خیلی وقتا شما مثلا سرور میخری، زیرساخت میخری، نه همش وان تایم کاسته، ولی عملیات با شما کاستش میاد هر ماه و انقدرم اهمیت داره که پر بیزنس یونیت حساب میشه. بیزنس یونیت هم اگر بخوام توضیح بدم کوچکترین واحدیه که یک بیزنس میتونه ازش پول در بیاره. مثلا یه شرکت هواپیمایی صندلیایی که میفروشه نه بلیطایی که میفروشه بیزنس یونیتشه. نمیدونم یه بیزنسی مثل دیجی کالا یا آنلاین شاپ تعداد کالاهایی که میفروشه نه تعداد سفارش‌ها بیزنس یونیتشه و میاد هزینه عملیاتی رو به ازای اون کالاها حتی حساب میکنه که بعدش تو قیمت گذاری حتی ببینتش و خیلی چیزهای دیگه. من به نظرم اولین استپ بعد از این که مطمئن شدیم MVP کار میکنه باید به فکر این چیزا باشیم و اون آدمه باید باشه. حالا میتونه پارت تایم باشه، مشاور باشه، میتونه حتی یه آدم فول تایم باشه بسته به میزان عملیاتی که وجود داره تو ابتدا. بسیار. صحبت از مقیاس پذیری کردی. خب مشخصا استارتاپ ها وقتی که مشتریشون زیاد میشه و ویزیتورشون زیاد میشه، درخواست‌ها زیاد میشه، مطمئنا عملیاتشون زیاد میشه، مطمئنا تماساشون زیاد میشه، اون بخش کاستمر کیرشون درگیرتر میشه. به هر میزانی که افزایش پیدا میکنه به اون میزان بعد هزینه عملیات بشه، هزینه نیروی انسانی بشه و موارد این شکلی. یعنی کاملا این داستان همونطور که خودت گفتی بحث عملیات وابسته است به اسکیلبیلیتی اون بیزینس. چجوری ما باید مدیریت کنیم که بتونیم این هزینه های عملیات و حالا مرتبط بهش لوجستیک، پشتیبانی و هر چیز دیگر رو بتونیم اسکیلبل بکنیم؟ بسیار عالی. اسکیلبیلیتی شمشیر دولبه است. یعنی فکر کردن بهش خوبه، زیاد فکر کردن بهش بده. چرا؟ این بعضی وقتا اسکیلبیلیتی ازش اشتباه تعبیر میشه. من با یه شرکتی به شکل فریلنس مشاور کار میکردم، بهم گفتش که ببین من 3 ماه دیگه میخوام یه ورتیکال جدید را بندازم یا یه کمپینی برم، اینا اوردرام 10 برابر میشه. منم چون در واقع باش کار کرده بودم رفتم تو اون در واقع ماشین حساب ورکفورس پلنینگمون و یه حساب کتابی براش کردم، گفتم ببین تو احتمالاً تیم پشتیبانی 3.5 برابر باید بشه. گفت نه آقا اگر من بخوام هر 3 ماه 10 برابر بشم، هر 3 ماه پشتیبانی 3.5 برابر بشه، نشست حساب کرد. گفت بعد X سال من باید نصف جمعیت ایران پشتیبانیم باشن که میدونی، بنابراین ریجکته، نمیخوام. خب این غلطه. برای چی؟ برای اینکه معلوم نیست من 6 ماه دیگه 9 ماه دیگه نتونم یک اتوماسیونی یک کاری بکنم که اصلا نیاز نباشه 3.5 برابر بشه، شاید 10% بیشتر بشه. اگر اونجا بخوایم اسکیلبیلیتی رو ابزار بکنیم و یا بهانه بکنیم کارمون خراب میشه. درست. و بنابراین به اسکیل نمیرسیم. راه حل‌های موقت وجود داره. خب چون میدونید بهینه‌سازی اپریشن یک شبه اتفاق نمیفته که شما فرآیندها رو ببینی، هی دنبالش بکنی، روش‌های مختلف، اصلا اون تیم فرآیندی که بهت گفتم در واقع یا چه میدونم روش هی رو فریم ورک‌های بهبود مستمر بره و بهبودش بده. شاید ماها زمان ببره، شاید یه جایی نیاز به زیرساخت باشه، شاید یه نیازی مثلا یه جایی مثلا تو دیجیکالا نیاز به کانوایر باشه که باید بری بخریش بیاریش، طول بکشه. بنابراین من توصیه میکنم که این رو اسکیلبیلیتی رو یه ابزار نکنیم که ما رو باز داره بگیم او این اسکیل نمیکنه این شکلی. بعد دنبال راه حل باشیم، دنبال آره یه سولوشن تمپوری داشته باشیم، کارمون رو انجام بدیم، با اون سولوشن تمپوری از اون در واقع گردن رد بشیم، بعدش در واقع در طول این مدت بیایم شروع کنیم فرآیندها رو اسکیلبل کردن. این در واقع قدم اوله. حالا سولوشن تمپوری چیه؟ میتونه آوتسورسینگ باشه که البته خیلی اونم جای بحث داره که همیشه خوب نیست یا باید با احتیاط انجام بشه. خب یاد باشه بعدش برسیم بهش. یکیش میتونه آوتسورسینگ باشه، یکیش میتونه حذف فرآیندهای نایس تو هاف توی در واقع عملیات باشه. ما خیلی از فرآیندهامون ابسولوتلی اسنشیال یا اسنشیال هستن، لازمه که باشه، اگه نباشه اصلا دیگه خیلی انگلیسی شده. اینو قسمتش فارسی کن قشنگ. از اول بگم؟ نه اوکی، خاطم نمیخوره، فقط میخوام فارسی بگی. یه سری فرآیندها خیلی ضروری ان و باید باشن، یعنی اگه نباشن نمیشه. مثلا شما نمیتونی تلفن جواب ندی، باید جواب بدی.
ولی یه سری فرآیندها هستند که اونها خوبه که باشن، بهتره که باشه نایس تو هوا. اون نایس تو هوا یه جوری گفتی من دیگه نمیتونم کلمه انگلیسی بگم. نایس تو هوا. اگه انگلیسی هم میگی کنارش فارسی بگو که بچه‌ها پدرمون رو در زیر تجربه کردن یوتیوب ویدیو نداشته باشه. نایس تو هوا مثلا چیه؟ مثلا چه میدونم شما اشکالی نداره یه جایی میتونی این رو ازش بگذری که مثلا چه میدونم کنترل کیفیت نداشته باشی. خب QC تو تیم QC تو که مثلا 3 نفر 4 نفر 2 نفر 10 نفر هر تعداد که هستن بیاری مثلا پاسخ بدن. میتونی از اون تیم فراینده استفاده بکنی، میتونی از اون تیم سروی و هپی کال و نمیدونم 300 استفاده بکنی. بگی آقا من 1 ماه 2 ماه برای اینکه از این بحران رد بشم یا از این کمپین به سلامت عبور بکنم اینا همه رو میارم توی کور تیم پشتیبانی و پاسخ بدن. و در واقع این شکلی از نیروهایی که داری به صورت متمرکز به هسته عملیاتت برسی، نه شاخ و برگاش. در واقع اینم یکی از روش‌هاست که روش سوم استفاده از ابزارهای هوش مصنوعی. روش سوم هوش مصنوعی من بهش نمیگم، اتوماسیونه. هر چیزی که کارا رو اتومات بکنه هوش مصنوعی خیلی میتونه کمک بکنه، ولی خب تکنولوژی خیلی میتونه کمک بکنه. سلف سرویس ها میدونی، سرویس دسک ها، اینا خیلی میتونن کمک بکنن. و از ابتدا هم به نظر من فاوندر وقتی داره به بیزنسش فکر میکنه باید به این فکر بکنه که کاستومرش بتونه اونقدر قدرتمند باشه که هر کاری بخواد، به قول بعضی از دوستان هر غیری بخواد بده توی این سیستم. میدونی اگر میخواد جنسی رو برگردونه خودش بره ثبت بکنه، لازم نباشه بگه آقا من الان باید چی کار بکنم، چه گلی سرم بگیرم. اگه بخواد مثلا سفارش رو آدرسش رو عوض بکنه خودش بتونه این کارو بکنه، یا تاریخ یه ایونت رو عوض بکنه خودش بتونه این کارو بکنه و نیاز به این مثلا ما توی سمینار چیکار می‌کردیم؟ توی سمینار اتفاقی که افتاد مثلا توی بازه‌ای، مثلا میخوام مثال بزنم که دقیقاً صحبتتو بیاد میک سنس بکنه. مثلا حالا اگه دوست داشته حالا مثال از اسنپ و دیجی کالا مثلا من چون این سمینار رو میگم، مثلا ما اوایل که خب کرونا شد و اینا، ما اوایل چیکار می‌کردیم برای اینکه کنترل کیفیت خوبی داشته باشیم؟ هر وبیناری که شما ایجاد می‌کردی یه کارشناس گذاشته بودیم که اونا رو چک بکنه از نظر کیفی و متن و عنوان و اینا همه رو چک بکنه. اگه نه مثلا به شما فیدبک بده، شما درستش کنید دوباره. بعد نهایتا تایید انسانی داشت اینجا. بعضی جا انقدر زیاد شد یه دفعه خب ما مثلا با یه نفر میتونست 10 تا ایونت رو مثلا بخونه و اصلاح کنه توی مثلا نه 1 ساعت نیم ساعت. یه دفعه میومد این 10 تا شد مثلا 100 تا. قاعدتا نمیتونست مدیریت کنه. یه جایی برسیدیم که 2 روز مجبور شدیم سایت رو ببندیم. گفت آقا ایجاد نکنید، تعطیل کرکر پایین نکش آقا نداریم. بخواد بعد چیکار کردیم؟ سریع اینو اتوماتیک کردیم. اول خود نمیدونستیم، یعنی بعدی که نمیتونستیم که الان سیستمی بکنیمش، مثلا یه ربات بزنیم بیاد چک بکنه یا اصلا بیایم یه سری نکات رو بررسی بکنیم. کاری که کردیم بود که الکی گفتیم این میره تو تایید میشه، بعد همون موقع سریع تایید میشد. یعنی توی بازی فقط ما آدم این ترس رو داشت که آقا شاید تایید نشه، به خاطر محتوا شاید مثلا بگم هیچ فرقی نکرد، 80-90% خوب بود، 10% بود که مثلا بچه‌ها سریع می‌دیدن اصلاح مثلا برمیگشتن. مثلا یه نفر گذاشته بودیم حالا سایت اون وبینار جدید که ایجاد میشه یه چک بکنه ببینه چه جوریه، ولی ما جلوش باتل نک ایجاد نمی‌کردیم روش. اینجوری پیش اومد رفت و الان هم مثلا حالا سیستم چک میکنه حالا رد و چیز میکنه، ولی بازم حالا مورد داره. یا مثلا گزارش گذاشتیم کاربر خودش بیاد به ما گزارش بده. وقتی یو جی سی میشه داستان دیگه یه جایی بعد خود گزارش کاربر بید. یعنی این یه بخشی از داستان بود. بخش دیگه اینه که مثلا ما میبینیم که چه چیزی تیکت های زیادی توی این سمینار هست که به سیستم تیم پشتیبانی داده میشه که امکانش وجود داره خودش انجام بده. یعنی همون چیزی که خودت گفتی خودت انجام بده. مثلا اینکه یه جلسه جدید ایجاد بکنه، نمیدونم این رو ما قبلا هی می‌خواستیم همه چی در اختیار ما باشه که درست انجام بشه، همه چیز کیفیتش حفظ بشه و اینها، ولی از یه جای مجبور شدیم اینو واقعا سیستماتیک کنیم چون جلوی اسکیل اپ رو میگیره و نمیتونیم نیرو انسانی اضافه بکنیم که و اینا همش درست شد. یعنی نکاتی که گفتی دقیقاً. حالا مثال سیستماتیک زدی، من یه مثال سیستماتیک مثل غیر سیستماتیک از تجربیام بگم بعد نیست. تو دیجیکالا ما همین در واقع مسئله رو توی کامنت مودریشن داشتیم. کامنت هایی که آدمو زیر کالاها میذاشتن، یه آدمی میشه بررسی میکنه که مثلا فوش نگه، چیزای بد نگه، چیزای علیه پالیسی نگه. بعد خب دیدیم از طرفی هم دیجیکالا نمیدونم دقت کردید یا نه، تو 2-3 سال گذشته اومد اصلا مانیتایز کرد یو جی سی رو که همون کامنت ها باشه، چون خیلی هم اثر میذاشت رو کانورژن و این داستانا.
خب یهو ترکیدیم، یه حجمی از کامنت ها اومده بود، طرف برای اینکه مثلا تو قرعه کشی شه، مثلا سکه میگیره امتیاز میگیرن، یا توی کلابش امتیاز میداد یا اصلا قرعه کشی میکرد جایزه میداد. خب برای اینکه آدما رو تشویق بکنه به اینکه بیان و کامنت بدن. و طرف دیگه برای مثلا هر چیز مسخره‌ای مثلا چه میدونم رابطه بین مثلا اون کابل شارژ و گوشی مثلا کامنت میداد، در حالی که شاید خیلی چیز مهمی هم نبوده باشه، برای اینکه فقط اون چیزا رو بگیره دیگه، اون هدیه هر چی که هست رو بگیره. خب ما خیلی مواجه شدیم با کامنت‌های الکی و اون تیم کامنت مودریشنمون مثلا خب 4 5 6 نفر بودن و می‌دیدیم اضافه هم بکنیم فایده نداره. از اون طرف هم خب هوش مصنوعی بیاریم اینا رو مدیریت بکنیم خیلی طول میکشه. آره. بنابراین تو استپ اول یه کار ساده کردیم سیستمی و بچهای در واقع تک اومدن و کلمات رو در واقع فیلتر کردن. گفتم مثلا اگر این 5000 کلمه باشه این اتوماتیک مودریت نشه، بقیه بیاد مودریت بشه. اونجا مثلا یهو دیدیم که یه لود 70-75% از کامنت خودش مودریت میشد. میدونی مثلا یعنی چی خودش تایید میشد دیگه، خوب است. یعنی جزء این 50 تا نبود، 5000 تا نبود، کلمه خودش نبود میگفت تاییده. یه ذره ریسک هم داشت خب، ولی برش داشتیم. از هیچی بهتر بود و خب خیلی راه افتادیم دیگه و هزینه‌مون هم کم شد. حالا یه چیز فرآیندی بهت بگم که سیستمی توش اتفاقی نیفتاد تو اسنپ تریپ. ببین شما وقتی بلیط رو بخوای کنسل بکنی، اسنپ تریپ، علی بابا، شرکت‌های اینا واسطن، همشون پلتفرمن و میان در واقع بلیط رو به تو میفروشن، پولش هم میدن به اون تامین کننده، خودشون این وسط یه در واقع کمیسیونی چیزی برمیدارن. بعد میخوای کنسلش بکنی، بازم خب پول که دست خودش نیست که، دست اون تامین کننده است. میره میگه آقای تامین کننده، اون هواپیمایی، اون کسی که اونجا داری کار میکنی، یه مانوالی هست میخواد بلیطشو کنسل بکنه، اوکیه، مثلا 30%، 40%، چقدر میخوای جریمه بکنی؟ اون میگه مثلا آقا مانوئل ازش خوشم میاد 50%، واقعا هم رول خیلی خاصی نداره. آره، به خصوص پرواز چارتری، آره سیستمی های خورده چیز داره. ما میریم میگیم مانوئل، میگه مثلا با 40% یا 50% جریمه میکنه، اوکی، میگه اوکی. بعد دوباره میریم با اون ایرلاینه میگیم که اوکی داد کنسل کن، پولشو برگرد. پولشو میریزه به حساب اسنپ. آره دیگه اگه تایید کنه دیگه راه نداره. خب می‌بینید چقدر رفت و برگشت داره. آره. خب من با این مواجه بودم دیگه. بعد یه کارشناس باید بذاری، منم یه کارشناس، یه تیم، یه کارشناس برای یه مشتری، بعد زنگ بزنه به این چی اونجا نه یه کارشناس برای یه مشتری، خب ممکن بود یه کارشناس کار 15 تا مشتری همزمان انجام بده به اندازه‌ای که اون 800 کارش اجازه میداد. بعد دیدیم آقا این اسکیل نمیکنه که. خب بعد سیستم هم که نمیتونم بذارم، چون اصلا اون چارتر کننده خودشه و یه تلفنش، اصلا کامپیوتر هم بعضن شاید نداشته باشه. اومدیم گفتیم خب بیا ببینیم حساب کنیم اصلا این فرآیندی که رفت و برگشت داره میکنه برای چه میزان ریسکیه، اصلا ما داریم چرا این کارو میکنیم، این کارو پرهزینه رو میکنیم که به چی به دست بیاریم. بررسی کردیم، صحبت کردیم با در واقع هم اونایی که تو بیزنس بودن، هم بچهای خودمون، هم اکسپرتای این صنعت، و اومدن گفتن آقا بحث اینه که یه وقتی اگر تو بگی من با 40% جریمه کنسل میکنم، اون ممکنه بگه 50%، تو 10% ضرر میکنی و عجیبت بدی. در واقع ریسک مالی بود. ما یه همچین فرآیند خیلی بزرگ ما اومدیم از حذفش کردیم. یه چیزی درست کردیم، جدول جریمه گذاشتیم اونجا بر اساس داده‌های قبلی، اتفاقات قبلی. مثلا این پرواز شماره فلان که سه شنبه از تهران میره کیش، مال هواپیمایی فلانه، این معمولا تو 2 روز مونده، 3 روز مونده، 6 روز مونده به پرواز چه درصد جریمه میگیره. یه میانگینی گرفتیم، یه نرمال سازی کردیم و یه 5% هم در واقع برای اینکه آره تولرانس گذاشتیم. اصلا رو بلیط هم زدیم، موقع خریدم نشون میدادیم، گفتیم آقا اینو تو 3 روز قبل پرواز کنسل کنی 30%. کاستمر میومد کنسل میکرد، آنلاین در لحظه پولش پرداخت میشد. این دکمه ثبت کنسلی رو میزدی، دینگ دینگ اس ام اس واریز میگرفتی. تمام شد. یه نفرم گذاشتیم که بره مغایرت گیری بکنه بعدن با اصلاح کنید. آره دیگه، نه این کنسلیه باید برسه به دست چارتر کننده دیگه، اون تیکش که اتومات نشده بود. مشتری رو خلاصش کردیم، گفتیم زودتر برو، این هم به من زنگ نزن آقا چی شد. یک نفر، اون تیم چند نفره شد، یک نفر که میرفت با آژانس‌ها پیگیری می‌کرد آقا این کنسلی رو گرفتی، درصدش چقدر شد. مثلا اون میگفت 50، تو جدول ما بود 40، فقط تو سیستم ثبت می‌کرد که بفهمیم چقدر ضرر یا سود داره می‌کنه که اون در واقع اون جدول آپدیت بشه. تاش این دوتا
اوکی شد؟ یعنی ضرری که اونور کردید با اصلا باورت نمیشه سیو چیزی که شاخص 300 کاستمر ساتیسفکشن و رضایت مشتریمون 30-40% افزایش پیدا کرد و یک معجزه بزرگ اتفاق افتاد. معجزه خلقت. خب ما قبل از این داستان 57% پر تیکت تماس داشتیم، یعنی هر 100 تا بلیت که میفروختیم 57 تا تماس به ما میگرفتن. این شد 20. نصف بیشتر. خلاص شد. من به شما افتخار میکنم. خواهش. عرضم به عنوان سوال آخر تو این بخش، نکته که گفتی بحث برون سپاری. برون سپاری خیلی کمک میکنه به مقیاس پذیری. چه شرایطی باید داشته باشه؟ خیلی شرایط خاصی باید داشته باشه. اولا که من میگم من خیلی فن برون سپاری تو ایران نیستم راستش. خب چون SLA خوب نداره. SLA خوب ندارن، خیلی پایبند نیستن، خیلی حرفه‌ای رفتار نمیکنن. اکثر اونهایی که حالا تویی نمیخوام بکنم به کسی خاصی، خیلی کلی دارم میگم، امیدوارم برات چیزام شرم نشه بعدا. نه من ندیدم راستش در طول این 14-15 سالی که دارم تو این فیلد کار میکنم، مثلا تو کال سنتر، توی پارتنرهای لوجستیکی ندیدم کسی که SLA خوب تعهد بکنه و بده اون SLA رو واقعا. اما شرایطش چیه؟ حالا فرض کنیم که اصلا ما پارتنر خوب هم داریم، بازم در هر صورت میشه برون سپاری کرد؟ جواب قطعا منفیه. شما یک سری از چیزهای غیر حساست رو، یک سری فرآیند غیر حساست رو میتونی برون سپاری بکنی. یه مثال برات بزنم. آقا مثلا این تاکسی اینترنتی‌ها هر تعدادی که هستن، اکثرشون اومدن یه شماره 4 رقمی گذاشتن، گفتن آقا تلفنی تاکسی بگیر. اوکی دیگه، مشکل خاصی که وجود نمیاد، طرف یه آدرس میده، اونم نقشه پیدا میکنه و میزنه، خیلی حساسیتی وجود نداره. اما فرض کن شما واحد شکایتت رو بیای برون سپاری بکنی، خیلی طرف اصلا خطرناکه دیگه. اون طرف که هیچ سنسی نسبت به بیزنست نداره، دلش هم خیلی نمیسوزه، میدونی، حتی اگر حرفه‌ای باشه ها. بنابراین اونا جای حساسیه. و یه نکته دیگه ای هم که هست اینه که سازوکارش باید خیلی مرتب منظم باشه. مثلا شما نباید شماره تلفن مشتری تو این راحتی از دست بدی، چون چیزی که ارزشمنده، میدونی که تو بازار خرید و فروش میشه، حتی برای اینکه طرف بتونه به یک سگمنت مشخصی برسه. بنابراین سازوکارش هم باید مشخص باشه. مثلا میدونم یکی از این تاکسی اینترنتی ها اومده این کارو کرده که تلفن وصل میشه به همون چیز دیگه، مخفی کردن شماره تماسه که برای راننده و مسافرم هست. تلفن وصل میشه به مرکز تماس اون تاکسی اینترنتی، بعد با یک شماره ثابت میره توی اون مرکز تماس سرچ پارتی که در واقع اون درخواست رایدو بگیره. بنابراین یه سری ویژگی این شکلی وجود داره، اون جای حساس نباید. آره منم قبول دارم، یعنی جای حساس به آوتسورسینگ اصلا بیفایده است یا حتی خطرناکه برای بیزینس، ولی جایی که میشه یا کم اهمیت داره میتونی برون سپاری کنی. چون اینجا خیلی به کاهش هزینات کمک میکنه، بحث مقیاس پذیریت کمک میکنه. این که حالا چه قراردادی ببندیم، چه ارزیابی عمل کردی داشته باشیم، به ویژه برای ساختار اپریشن شما چجوریه؟ خب یه مسئله‌ای که خیلی من دیدم تو برون سپاری ها اتفاق میفته اینه که طرف خودش اون موقع که این هاوس اپریشن رو داشت، مثلا SLAش بود به طور مثال برای یه ایندکسی 60%، بعد رفت جلو اون پارتنره گفت من 95% مثلا SLA میخوام. خود واقع بینانه باشه راستش. یعنی باید بدونید که چقدر نیازه که SLA وجود داشته باشه یا بگیری ازش. و نکته بعدی اینه که اگه اون پارتنر یه خورده آدم زرنگی باشه، میگه آقا مشکلی نیست، 95% بدم، فاکتور میکنه برای چند میلیارد. قطعا میدونی که هر SLA قابل محقق شدن، فقط هزینهش بالا میره. بله. بنابراین باید ببینی چی میخواد. من یه مثال باز دوباره برات بزنم تو کال سنتر، چون الان خیلی پارتنر کال سنتر برای اوتسورسینگ زیاده تو ایران. تو کال سنتر مهمترین هزینه هم هست. آره خیلی هم بزرگ میشه بعضی وقت. تو کال سنتر خیلی از من سوال میپرسن بیزنس ها، مثلا اگه کمکی از من بخوان، یا آره دیگه مثلا ما رفتیم سرچ کردیم بست پرکتیس 85% زیر 20 ثانیه است. خیلی هم میگن. یا مثلا اون یکی میگه آقا من شنیدم نمیدونم آمازون داره 80% زیر 10 ثانیه میده. اولا اینکه اینا از کجا شنیدید مهمه، یعنی واقعی باشن، چون هیچ وقت معمولا شرکت نمیان میگن SLA کال سنتر من رو چی تارگت کردم چی بهش رسیدم، معمولا نمیگن. ولی حالا اگرم بگم و تو فهمیده باشی، لزوما که به دردتون شاید نخوره که،
میدونی. و لزوما عدد درستی نیست. برگردیم به همون تیلور کردن و کت شلوار بیزنس. خب آقا الان مثلا من 85% زیر 20 ثانیه رو ما توافق میکنیم که آقا همه دنیا گفتن بنچمارک درسته. من تو اورژانس 115 85% زیر 20 ثانیه بذارم، به نظرت اوکیه؟ آدما میمیرن که 15%شون. خب میدونی اگه تو 125 آتش نشانی بذارم اونم کار سنتر دیگه، خب 20 ثانیه هم براش 20 ثانیه است. اونجا مثلا SLA باید چه میدونم 99% زیر 1 ثانیه باشه شاید. بنابراین باید ببینید چی میخوای. محاسبه هم داره ها، اکثر چیزهای عملیاتی محاسبه داره که آقا کاستومر ترشولدت مثلا چقدره، بیا مثلا چند درصد زیر کاستومر ترشولدت بگیری. اینا قابل حساب کردنه، ولی من توصیه اکید میکنم که رو بنچمارک نریم برای این چیزا. خیلی عالی، مرسی ازت، خیلی لطف کردی برای بخش اول. فکر کنم خیلی عالی بود. دمتون گرم. شمایی که بحث مقیاس پذیری براتون هنوز سوال بود، فکر کنم این قسمت خیلی بهتون کمک کرد. اصلا هم نمیدونید مقیاس پذیری چیه، اینجا میاد مقیاس پذیری یه اپیزود کامل در موردش ضبط کردم، برید و ببینید. دمتون گرم. بریم یه استراحت کنیم برگردیم. خوش اومدید به بخش دوم. امیدوارم که بخش اول به درتون خورده باشه. اگه نکته موردی سوالی داشتید این پایین بنویسید. آقا جوادم اگه سری زد به این پیج جواب بده خوب میگه، اگه نشد که به من بده که یا من ازش میپرسم جواب بده. البته تجربه‌ای که تو ویدیوی قبلی داشتیم سوال نمی‌کنن عملاً، اطلاعات از اطلاعات ارتباطی میگن، احتمالاً مستقیما سوال میکنن. اما به هر حال هر جوری بود ما در خدمت هستیم. حالا ادامه بدیم بحث پر اهمیت عملیات تو بیزنس ها. به نظرم قلب تپنده بیزینس و مهمترش اینه که اون میگن خط مقدم بیزینسه و خیلی مواقع متاسفانه مخفور هم میمونه، خیلی بهش توجهی نمیشه یا مثلا نیروهاش زیاد مورد توجه قرار نمیگیرن یا جدی گرفته نمیشه اون چیز، همه تک و همه فلان و اینا. ولی به نظر عملیات بسیار بسیار مهمه. یعنی به خاطر من اصلا عواملی که خواستم جواب بدم اینجا واقعا خیلی مهمه. انقدر که ما توی سمینار بحث عملیات داریم، خدا رو شکر خودت هم کمک کردی که این سمینار الان در این شرایط قرار داده و واقعا آدرینه به عنوان مدیر عملیاتی سمینار خیلی مدیون توه و کلی هم بهش آموزش دادیم و ما مدیون تویم بدون چیز. و یکی از کار درستای این حوزه هستن و اگه اول داستان صحبت سر این بود تمام بیزینس‌های بزرگ رو داره باشون کار میکنه، بدون دلیل آدما تو بیزینس بزرگ قرار نمیگیرن. خب بحث عملیات، تیم عملیات خب عمدتاً یک کاریه که همونجوری که گفتم خب زیاد جدی گرفته نمیشه یا مثلا آدمای مختلف علاقه‌مند نیستن که بیان تو حوزه مثلا بشن کارشناس عملیات یا بشن کارشناس پشتیبانی یا کاستومر کیر و عمدتاً بهش به عنوان یک کار پارت تایم یا کار موقت نگاه میکنن که آقا تمام میشه، شاید بره مثلا یا دانشجو میخواد به عنوان کار دومش نگاه کنه یا به عنوان کار دوم بهش نگاه میشه. چرا میخندن؟ همه میگن دنیا محل گذره، ما میگیم عملیات محل گذره. آره دقیقاً میخواستم به این بگم ولی نمیخواستم واقعا چون توهین خدایی نکرد، چون میگه همونجوری که قبلش نکته گفتم که خط مقدم و همواره ما توی سمینار هم قدردان بچهای پشتیبان اون هستیم و بچهای کاستومر کیر چون موقته خیلی رفت و آمد توش زیاده. پس اینجا فرآیند آنبوردینگ توش زیاد میشه. یعنی خیلی مهم میشه فرآیند آنبوردینگ. کلا فرآیند آنبوردینگ تو این اصلا آنبوردینگ چیه، شاید برای بچه‌ای که ندونه آنبوردینگ چیه و چه جوری اتفاق میفته، اون بیس پرکتیس ها چه فرآیندی رو درست. فارسی دقیقش هم نمیدونم، کارپذیریه. حالا فارسیش واقعا این فارسی نداره، اصلا فارسی نداره آنبوردینگ. نخواهید. آره. جامعه پذیری و کارپذیری اینا میگن، نمیدونم کدومش درسته. نه اصلا هیچ کدومش به درد نمیخوره فکر کنم. آره. ببینید بورد میشه تو آن رو بورد قرار میگیرید. روی بورد. ببینید اولا که خیلی مهمه، ولی قبل از این که مهمه اصلا چی هست که مهمه. آنبوردینگ یعنی این که یک فردی که هیچ شناختی از بیزنس شما نداره
بیاریم توی بیزنس و بعد 1 ماه ببینیم که آستیناشو زده بالا و مثل اونی که 3 سال پیش اومده و داره کار میکنه کار بکنه. در کمترین زمان ممکن بشناسه شما رو و اثر بخش باشه. اثر بخش باشه. یعنی شروع کنه نتیجه تولید کردن. و تو همه قسمت‌ها این آنبوردینگ خیلی مهمه. من میگم در عملیات خیلی بیشتر مهمه چون رفت آمد توش بیشتر. آره. حالا چرا بیشتر مهمه؟ یکی اینکه خیلی تکرار میشه. ما احتمالاً هیچ تیم عملیاتی نداریم که مثلا تو 1 ماه ورود و خروج نداشته باشه، یا دیگه خیلی اوضاعشون خوب باشه تو 3 ماه ورود و خروج نداشته باشن. حالا راجع به دلیل اینم میشه خیلی صحبت کرد، فعلا ازش فاکتور بگیریم. پس آنبوردینگ مهمتر میشه چون خیلی تکرار میشه و یک دلیل دیگه اهمیتش هم اینه که اگه آنبوردینگ درست باشه این رفت و آمدا کمتر میشه. یعنی روی ترنوور هم تاثیر میذاره. آنبوردینگ از آموزش صرف هم جداست. یعنی فقط اینه که من بهش آموزش بدم کارو یاد بگیره هم نیست. تعریف کردیم عملیات کار تکرار پذیره، بنابراین میایم 5 بار یه پروسه رو بهش نشون میدیم، میگیم اینجوری تکرار میشه، پس آموزش دادیم ولی آنبوردش نکردیم هنوز. آموزش میتونه حالا 2 بخش تئوری داشته باشه، عملی داشته باشه. هم آموزش در واقع اینه که بشینه یه سری اسلاید بهش نشون بدی، براش حرف بزنی، همین که بری آن جاب در واقع ترینش بکنی یا آموزش بدی در حین کار، که هر دوتاش باید وجود داشته باشه. اما بعدش ادامه داره. به نظر من اولین مرحله بلافاصله بعد از آن جاب ترینینگ یا آموزش حین کار اینه که شما فیدبک سشن ها رو برنامه‌ریزی بکنی و از همون ابتدا بهش بگی که در واقع کجاها داره اشتباه میکنه، کجاها داره کارشو درست انجام میده. میدونید چرا؟ چون کار عملیات تکرار پذیره، کار آدم‌های عملیات تبدیل به عادتشون میشه. نمیدونم دیدید یا نه، مثلا نونواها رو دیدین؟ آره. که مثلا خود به خود دستاشون یه جایی اصلا رو میزم که هست داره مثلا نون رو صاف میکنه. خب تبدیل به عادتشون میشه. تو عملیات هم این اتفاق میفته. قبل از این که تبدیل به عادت بشه، اون فیدبک سشن ها کمک میکنه که عادت درست شکل بگیره تو اون آدم. بنابراین فیدبک سشن ها اولین مرحله بعد از اون 2 بخش آموزشیه که بهت گفتم که باید منظم اتفاق بیفته. و نکته بعدی که در کل این فرآیندها طی میشه و بعد از آموزش شکل پررنگتری میگیره، چون دیگه آدم‌ها به خصوص تو آن جاب ترینینگ شروع میکنن تعامل کردن با بقیه همکاراشون، اینه که آدم‌ها بتونن پذیرفته بشن توی تیم و پس زده نشن، تنها نمونن. عملیات به اندازه کافی به خاطر تکرارش حوصله سربر هست. اگر دیگه توی فضایی قرار بگیرن که فضای خیلی فضای دوستانه ای نباشه یا پذیرفته نشه توی اون جمع اون فرد، باز دوباره ریسک رفتنش زیاد میشه و باز دوباره ما آنبوردینگ موفقی نخواهیم داشت. پس معمولا توصیه میشه در عملیات به خصوص همیشه افرادی که میخوان آنبورد بشن، فرآیند آنبوردینگشون شروع بشه، یکی از اعضای تیم رو اساین میکنن به عنوان، حالا بعضی میگن بادی، بعضی میگن رفیق، بعضی میگن. این خیلی تو عملیات مهمه. همراهشه، باهاش میره نهار میخوره، نمیدونم اگر بخواد بره سیگار بکشه میگه اینجا باید این کارو بکنی، اگه میخواد بره مثلا نمیدونم اینو من دیدم مثلا دیوار و اینا بوده. تو خیلی از بیزنس ها هست و واقعا کمک میکنه که اون آدم آنبوردینگ درست و سالمی داشته باشه و مدت زمان موندنش تو عملیات هم طولانی بشه. اما اگه همه این کارا رو به درستی هم انجام بدید، بازم مدت زمان حضور و ماندگاری اون فرد ممکنه زیاد تحت تاثیر قرار نگیره، چون علت اصلی ریزش آدم ها توی عملیات یا همون محل گذر بودنش اصلا این نیست. راستش یه مبحث دیگه است که نمیدونم اگه میخوای راجبش صحبت بکنی، ولی کوتاه بخوام اشاره بکنم، کریر پس یا مسیر شغلی. میخواستم دقیقاً سوال بعدیم همین بود. خب پس اوکی. اگه مثلا اینکه آقا واقعا آدما وقتی که تکرار پذیره تبدیل به عادت میشه، از یه جایی بعدم خسته میشه اون آدم، یه چیز تکراری و انگار هیچ رشدی براش وجود نداره. این چجوری باید تعریف بکنیم؟ چند تا کار مهم میشه انجام داد. یکیش همین طراحی کریر پس و مسیر شغلیه. ولی چون ما با آدمای خیلی سینیوری طرف نیستیم توی عملیات، این کریر پسای قلمبه سلمبه از خارج آمده خیلی شاید بهمون کمک نکنه. باید یه چیز تنجیبل قابل لمس باشه برای اون افرادی که تو عملیات دارن کار میکنن، نه اینکه خدا نکنه منظورم باشه که نمیفهمن، برای اینکه در واقع اون کشش رو درشون ایجاد بکنه که این مسیر الکی نیست. وگرنه هر کسی که اول میاد تو کار سنتر اگر بهش بگی که تو قرار یه روزی مدیر عامل این مجموعه بشی، بهت میخنده. خب دیگه یعنی براش قابل باور نیست. هر چقدر قابل لمس تر باشه، قابل باورتر میشه، اثرگذارتر میشه.
بنابراین من خیلی توصیه میکنم یه کریر پسی طراحی بشه برای عملیات. خودم یه تلاش‌هایی در موردش کردم، تو چند تا بیزنس هم امتحانش کردم و خوبم بوده ها، ولی هنوز جای کار داره که روش فکر بشه و یه کریر پسی طراحی بشه با گیمیفیکیشن، با بازی سازی. آدم‌ها مثل بازی، شما بازی کامپیوتری که میکنی بهت پوینت میده، سکه میده، میری مرحله 2، میری مرحله 3، خیلی تنجیبل پیشرفت تو میبینی. یه همچین چیزی تو عملیات اگر هر مجموعه ایجاد بکنه خیلی کمک میکنه به موندگاریش. من مجموعه رو میشناسم که با همین در واقع روش ها میانگین عمر بچه عملیاتش 3.5 تا 4 ساله. خیلی عدد قابل قبولیه، خیلی عدد قابل قبولیه تو عملیات. خیلی وقتا خیلی مجموعات تو رده‌های دیگه و تو رده‌های بالاش هم اینقدر موندگاری شاید نداشته باشن. یکیش اینه. یکی مثال دیگه کریر پس با هم میدی؟ مثال کریر پس باید سیستم مثلا کریر پس رو بگم مثلا چه جوری؟ نه مثلا اینکه تو میگی من یه چیز تو ایدم دارم یا توی سمینار یه چیز داریم اجرا میکنیم، میخوام ببینم اینه واقعا یا مثلا یه چیز دیگه است. ببین مثلا این که میاد وارد پشتیبانی میشه چه کریر پسی میتونیم جلوش بذاریم؟ یه مثال مثلا دیجیکالا بزنم. یا دیجیکالا. خیلی آدما رو تو دیجیکالا میتونید ببینید. من حداقل 15-20 نفرشون رو دیدم. مرحله بعد از پشتیبانیشون رفتن تو تست پروداکت. دقیقاً همین رو می‌خواستم بگم. خب یه مسیر خیلی خیلی جذابه و خیلی ولیده مانوئل. آره. خب و خیلی وفاداری ایجاد می‌کنه. آره آفرین. چرا میگم ولیده؟ طرف توی کاستومر کیر مثلا تو کال سنتر بوده، همه مشکلات پروداکت رو میدونه، چون هی قرای مشتری‌ها رو شنیده در این مورد این باگا و مشکلات. کاملا وقتی میره توی پروداکت، حالا چه بحث پروداکت منیجمنت یا APM یا PM و چه بحث تست نرم افزار، کاملا میتونه بزنه اون جاهایی که مشکل هست و دقیقاً هدف بگیره و اونا رو حل بکنه. برای این مسیر خیلی درست 100% هم خوبه. یعنی ما انقدر توی سمینار این تجربه رو داشتیم، اینکه بچهای عملیات بودن اصلا حوزه عمدتاً آدمایی که وارد این حوزه میشن نمیدونن دنبال چی ان. خب یعنی مثلا یکی شاید مثلا قبلا دوست داشته برنامه‌نویسی باشه ولی مثلا علاقه شاید در ادامه این علاقه براش وجود نداشت. هی میره جلوتر، مثلا ما توی یه پوزیشنی خالی پیدا میکنیم، میگیم الان مثلا ما تست نرم افزار میخوایم، تست میخوایم، ما الان مثلا دستیار مدیر محصول میخوایم، مثلا اینا. وقتی یاد وارد این دوتا میشه و خوب پیشرفت میکنه و حتی ما مورد داشتیم که اومده الان خارج شده مثلا داره تو اسنپ داره کار میکنه مثلا فلان به عنوان چیز. و یه مورد هم داشتیم خیلی جالب بود، مثلا اینکه الان هم با همون کار میکنه و خیلی دختر خیلی خوبیه تو این حوزه، مثلا تو حوزه منابع انسانی داشته درس میخونده و فلان، مثلا دنبال این بودی که یه کارآموز باشه. گفتم خب چرا میخوای بری کارآموز جای دیگه باشی وقتی که میتونی بیای توی سمینار؟ و اومد توی سمینار بحث منابع انسانی ما رو واقعا هم داره خوب پیش میبره و واقعا مورد احترام منم هست. پس منظورت اینجوریه، یعنی مثلا اینجوری نیست که آقا کریر پس این شکلی باشه که آقا تو الان یعنی مثلا تهش میشه مدیر عملیات و تهش دیگه همین عملیات میگه چند تا مدیر داره. و از اون طرف هم تو پایین ترین قسمت هرم عملیات خیلی بزرگه و مثلا تهش یه مدیر داره دیگه، مثلا 2 تا سوپروایزر داره. همه که نمیتونن به اونجا برسن. ولی کریر پس خوبه که اون مسیر رو هم نشون بده. ولی احتمالاً مسیر سخت‌تریه و این مسیر راحت‌تریه و این رو باید تو کریر پس بگنجونیم. اینکه آدما با چه شرایطی میتونن اون رو بگیرن، یعنی اگرم خیلی هم در دسترس باشه جالب نیست دیگه. یعنی یه مسیری، یک فرایندی، یه حساب کتابی رو باید نشونش بدیم. میگم اگرم میخوای بری تو پروداکت این شکلی میتونی بری، اینا رو هم باید طی بکنی، این اچیومنت ها هم باید داشته باشی. و اون اینجا یه تیکه بحث منابع انسانی داره که منابع انسانی مدیرانه، نه منابع انسانی مدیر منابع انسانی. مدیریت منابع انسانی اون مدیر است که مسئله است. بحث فید فورواردی که باید تو تیم‌ها داشته باشیم. من همیشه مقابل فیدبک صرف وای میستم. فید فوروارد چه؟ آره فیدبک همونطور که اسمش روشه اشاره به گذشته میکنه. میگه ببین تو اون کارو اون روز انجام دادی درست نبود، اینجوری باید انجامش بدی، یا اون کارو اون روز انجام دادی ایول عالی بود. اما فید فوروارد نگاه به آینده داره. میگه ببین ما تو الان اینجا داری تلفن جواب میدی، اگه میخوای بری تو پی ام مثل اون مثلا الهام که رفت 3 ماه پیش، بعد این کارا رو بکنی. بعد مثلا بیا این کتابه رو بخونی، بری کیس استادی بخونی، راجع به کانسپت‌های پروداکت منیجمنت بخونی. اگه میخوای بری تو دیتا، برو مثلا فلانی یه دوره گذاشته خیلی خوبه، یه دیدی راجع به دیتا بهت میده، برو پایتون یاد بگیر، برو فلان. من خیلی بلد نیستم و مثال دارم میزنم.
برو این چیزا رو تو خودت توسعه بده که وقتش که شد حالا میخوای بری از عملیات بیرون بری توی تیم دیگه پروموت بشی، حداقل آمادش باشی، میدونی زودتر رشد بکنی. این فیت فوروارد، نگاه به آینده، نیازمندیات چیه در آینده خیلی مهمه به نظرم و کار مدیر است. عالی عالی، خیلی هم خوب، بسیار عالی. خب این قسمت به اندازه کافی در موردش صحبت کردیم ولی خیلی هم مهمه و به جدم و خوبی هم این کار انجام دادی. خب برمیگردیم به بحث این که یکم کاستمر سرویسیش بکنیم، برگردیم به یکم پایین‌تر که کلی چالش دارن بچه‌ها توی استارتاپ ها و ما هم توی این سمینار هم کم چالش نداشتیم. به کمک تو واقعا بخش زیادی رو رسیدیم. یعنی یه ماهیگیری به ما یاد دادی یا یواشاش بچه‌ها دیگه راه افتادن و کاراشون دارن پیش میرن. حق با مشتری همیشه. خیلی من تا جایی که تونستم، یعنی از ویرگول، از لینکدین، همه جا گفتم بابا این استیتمنت دقیق، این جمله دقیقی نیست. میفهم. اگه بخوام خیلی خلاصه به جواب بدم، نه همیشه حق با مشتری نیست. چرا؟ نیست دیگه. مثلا مشتری داد میزنه میگه ببین من در صورتی رضایت خودم رو اعلام میکنم که یه چاقو بیارم بزنم تو شکم فاندر ایسمینا، در غیر این صورت رضایتم جلب نمیشه. حق باشه؟ نه نیست دیگه. خب دقیقاً. بنابراین اگه بخوام خیلی کوتاه اصلاح بکنم این جمله رو، حق با مشتری معقوله. آها. خب حق با مشتری نرماله. بعد الان قطعاً یه عده میان میگن آقا مثلا نرمال حالا تعریف کن و معقول رو تعریف کن. راستش خیلی نسبیه. خب من یه مثال از اسنپ تریپ بزنم. ما یه بلیت اتوبوس فروختیم، تو اون بلیت یه دونه مسافرم بود، یعنی چند تا مسافرم نبود، یک دونه مسافر بود. 150-60 هزار تومان قیمت بلیت بود. یعنی چی یه دونه؟ ولی بقیه‌اش از جای دیگه پر میشه دیگه. نه به یک فرد، به یک آدم یه دونه بلیت فروختیم. میدونی دیگه بلیطا توش میتونه مثلا تا 8-9 نفرم آدم مسافر اضافه بکنه. میخوام بگم حتی یه دونه بلیت یه نفره بود که اون آدم خریده بود از ما. 150-60 تومان قیمت بلیت بود، بلیت اتوبوس. فکر میکنم تهران کرمانشاه بود، یادم نمیاد. الان بچهای اسنپ تریپ اگر ببینن کاملا اینو همشون ها، یعنی از مدیر عامل تا دربونمون میدونه که مثلا قضیه این بلیت چیه. عجب. 150 هزار تومان بلیت رو فروختیم. سود این بلیت هم برای اسنپ تریپ مثلا اون کمیسیونی هم که میگیره فکر میکنم 5 یا 6 هزار تومان. خب چه اتفاقی افتاد؟ بلیت مثلا حرکتش ساعت 9:40 شب بود از تهران به کرمانشاه. اتوبوس حالا مشکل داشت، پر نشده بود. میدونی خیلی دیگه مثل هواپیما نیست مثلا زمان بندی داشته باشه. ساعت 10 و ربع اینا رفت. 10 و 10 دقیقه، نیم ساعت 40 دقیقه دیرتر از بعد یا اصلا ممکن بود خراب بوده باشه، نمیدونیم، پنچر شده باشه مثلا. و اینا هم اینجوری نیست مثل هواپیما بیان اطلاع بدن که پرواز 1 ساعت 40 دقیقه تاخیر داره، که دیگه اتوبوسه دیگه. و آدما هم اینو میپذیرن خیلی وقتها. این آدم زنگ زد به ما و شروع کرد فحش و فضاحت که شما برای چی ساعت تو حرکت تو اشتباه نوشتی روی بلیت. تو ساعت حرکت اشتباه ننوشتیم که برای همه همین رو نوشتیم، همه سایت هم این اتوبوس رو همین ساعت نوشته بودن. نه شما اشتباه نوشتید. به هر حال توضیحات دادیم، گفتیم آقا این ساعت اصلا تعاونی میاد، ما پلتفرمی، ما واسطیم، ساعت هم خودش اعلام کرده فلان. بازم چشم، اگر تو متحمل ضرری شدی یا کلمی داری بگو، من به عنوان پلتفرم انتقال میدم به تامین کننده، اگر چیزی داد برات میگیرم یا اصلا میجنگم برات برم ازش چه خسارتی بگیرم. نمیگفت. نه من فقط میخوام با مدیرتون صحبت کنم. این با مدیرتون صحبت کنم عجیب داستان. از اون داستان است. یعنی صحبت نکنم راضی نمیشه. یعنی من آدم دارم فقط حالا این قصه سر دراز داره مانو. خب روز پنجشنبه بود و این با همه ایجنت های اون شیفت ما یه دور صحبت کرد، 2 دور صحبت، یه رو بار زنگ میزد. همه بچه‌ها میشناختنش. به مزیم که گوشی رو برمی داشتم فحشای خیلی رکیک میداد و میگفتش که تا به مدیرتون وصل نکنید من همین فحشا رو ادامه میدم، قطعا بکنی باز زنگ میزنم. خلاصه بچه‌ها من اطلاع دادم، گفتم این خیلی دیوونه است، باید باهاش صحبت بکنیم. اینو گفتم باشه، شماره‌شو بدید من باهاش تماس میگیرم. باهاش تماس گرفتم، دوباره گفتم الو سلام، همه چی خوب بود تا زمانی که گفتم من مدیر اسنپ تریپم، جونم چی شده؟ یا خدا. فوز و وزارت کشید. گفتم آقای محترم اوکی من میفهمم خیلی ناراحتیه، مشکلتو بگو من حل بکنم. خسارت میخوای؟ اتوبوس مجانی میخوای؟ چی باید بهت بدم؟ بلیت میخوای؟ گفتم نه من فقط میخوام مدیر عامل صحبت بکنم. ای بابا
تو گفتی با مدیرتون، منم مدیرشونم. نه من فقط میخوام با مدیرم صحبت کنم. رفتم تو روزنامه رسمیتونم دیدم مدیرعاملتون یه فلانی نامیه. اون وضعیت هر چی تو یه شوخی هم باش کردم که حالا هواش عوض شه نشو. گفتم ما فرض کن من همون آدمم مثلا. حالا من الان بگم سلام من فلانی ام، تو باورت میشه مگه؟ گفت نه فقط بدم. گفتم باش. آقا ما مدیرعامل رو پیدا کردیم، بالاخره گفتیم بهش زنگ بزن. دوباره اونم زنگ زد شروع کرد فحش و فضاحت. ای بابا. مدیرم گفت آقا چی میخوای بالاخره من باید چیکار؟ گفت ببین آدرس شرکت تو بده من بیام یه چاقو بزنم شکمت بیام بیرون، هیچی نمیخوام. باور کنید این قضیه واقعی. بچهای اسنپ تریپ همشون بپرسید میدونن اینو. این میگم همه فهمیدن. خاطر 150,000 تومان 150,000 تومان چیه؟ سفرش هم انجام داده، نشسته بود تو اون اتوبوسه واسه 20 دقیقه تاخیر. نمیخوام بگم 20 دقیقه بی اهمیته ها، خب ولی خب این اتفاقیه که خیلی روتین میفته خیلی وقتا. خب الان حق با این مشتریه واقعا. حالا فکر کن که اصلا نمیگفت میخوام چاقو بزنم، بلاکش کردم. بلاک. آره. خب پولشو پس ندادی؟ الان خیلی از همکارای من میگن عجب آدمی آقا نگو تو کاستومر کیر مثلا بلاک میکنیم. نه بلاک میکنیم. جالبه بدونید آمازون بیش از 9,000 شماره بلاک شده داره. بیش از 20,000 مشتری بلاک شده داره. یعنی حسابشون رو بسته گفته آقا نمیخوام از من بخری اصلا. اوکی. متاسفانه ما هم توی سمینار داریم. و چرا باید مخفیش کنیم؟ آقا واقعیتیه دیگه. بعد تازه ما یک پا رو فراتر گذاشتیم. ببین ما یه زمانی از شرکت کننده داریم، سری برگزار کننده داریم. ما یه سری برگزار کننده رو بلاک کردیم که داریم از توش پول در میاریم. ما برگزار کننده‌ای بوده که هفته 4-5 میلیون فقط به ما میداده، 10 میلیون به ما میداده، ولی ما بلاکش کردیم. چرا؟ چون مثلا شکایت داشته، کلاهبرداری کرده، فلان کرده، کلی ناراضیتی داشته و بعدین خب ما دیوانه مگه مجبوریم به خاطر مثلا 20 میلیون بعدم نیست تو این شرایط اقتصادی، بعدم نیست به هر حال ما تو اسکیل ما، ولی به هر حال خب مجبور وقتی که داره اذیت میکنه باید بلاکش بکنه دیگه. و اونم حالا ناراضی میشه و شاکی میشه و میره تو سوشال چیزای دیگه میگه و تو هم نمیتونی مستقیم بگی که آقا به خاطر این من تو رو بلاک کردم، که این اتفاق بوده. دقیقاً همینطور. و چالش خیلی بزرگی هم هست دیگه. میدونی چی میگن این دستیه که قطع شده رو پوست گیره آویزون. آره نمیتونی بندازیش، نمیتونی وصلش کنی. بله خیلی. پس حالا اتفاقا برگردیم رو همون داستان، اینکه حالا یکی اومد زنگ زد فحش داد و اینا، چون خب عمدتاً حالا بچهای پشتیبان ما خانوم هستن و این بعضی ما اصلا مورد داشتیم تا یه روز نشسته گریه کرده فقط به خاطر اینکه آقا یه نفر اینقدر فحش رو. من که خودم باور کن جرئت ندارم جواب بدم. اگه هم میگم مدیرعامل، میگم مدیرعامل نیست، مرده مدیرعامل. خب واقعا اولی که از همین تریبون از تیم پشتیبانی سمینار به شدت تشکر میکنم. واقعا مورد احترام منم، خودتونم میدونید کار خیلی بزرگی انجام میدن. چیکار بکنیم زمانی که آقا فحش و فحش کشی و فلان، اگه حقم باشه خود داره فحش میده، همه چی ما رو آورده جلوی چشم. آفرین. ببینید من نمیگم بیا سمت کارمندت وایستا. خب آقا تو این سمینار رو زدی دیگه، برای کی زدی؟ برای یک مش انسان. بله. کسی که از دایره انسان خارج میشه مشتریته؟ خیر. کسی که فحش میده انسان نیست. از دایره انسانیت خارج شده ولو 10 دقیقه 5 دقیقه. من شخصا این اجازه رو در تیم هایی که خودم مدیریتشون کردم و یا حتی اگر از من مشورت خواستم بهشون گفتم، این اجازه رو به تیمم میدم که با یک اخطار تلفن رو قطع بکنه. تنها جایی که تو تیم های من بچه‌ها مجاز بودن تلفن رو قطع بکنن همین موضوع بود که تویین شده. فحش رکیک مشخص یا مثلا دیگه. اگه تهدید به شکایت کنه چی؟ اصلا بحثش جداست. من داریم راجع به الان فحش صحبت می‌کنیم. ببین حالا فحش چی باشه میتونه همین اینم کلمه. خب عوضی چطوره؟ اینم جزء فحشه. ببین چی جزء فحش نیست؟ کنایه جزء فحش نیست. مثلا میگه که سرویستون به درد عمتون میخوره، ما اینو قطع نمی‌کنیم. خب مثلا چه میدونم حالا فحش رکیک‌تر، فحش چیزدار به طور خاص داره که داره اینا، اونا رو ما اجازه میدیم قطع بکنن. 4 تا مرحله هم داره. من خلاصه بهتون بگم. توصیه اینه که اول خودمون بزنیم به نشنیدن. ببخشید متوجه نشدم چی گفتین. دومیش اینه که در واقع یه فرار رو به جلو بکنیم. من اصلا از مانوئل انتظار نداشتم که اینطوری صحبت بکنه، یک طرفی خورده به خودش بیاد. و سومیش اخطار به این که من اینطوری نمیتونم ادامه بدم به مکالمه با شما و اگر فحش بعدی رو داد مرحله قطع کردنه. در واقع این 4 تا استپ رو ما طی می‌کنیم معمولا.
پس درجا قطع نمیکنه؟ نه قطعا. تو گفتی درجا قطع کنه. نه نگفتم درجا قطع بکنن. این اگرم اجازه گفتم شاید رو اشتباه گفتم. گفتم این اجازه رو میدم که قطع بکنن با اخطار. خب و اخطارمون هم این مراحل رو داره و نباید این مراحل بیشتر از 10-15 ثانیه طول بکشه، چون معمولا اون که شروع میکنه فحش دادن پشت سر هم میگه دیگه، این 4 مرحله خیلی همزمان با هم میره جلو. ولی حتما کرامت انسانی اون آدم و خیلی دیگه از در واقع اون ملاحظاتی که وجود داره اصلا، و ضمن این که برای بیزنس خودمون هم خوب نیست. آدمی که 10 دقیقه فحش شنیده مثلا ساعت 10 صبح، این واقعا تا 5 بعد از ظهر میتونه بشینه تماس جواب بده؟ اصلا دیگه اون آدم سابق نیست، حداقل تا فردا، تا یه هفته درگیر. آره. اما بحث شکایت و سوشال دو تا بحث متفاوت. سوشال که چون بچه سوال نمیدونن. آره عرضم حضور شما که بحث یه زمانی هست خب به آدم فحش میده و فلان، این که خب کاملا در مورد صحبت کردن. یه زمانی هست اون آدمه تهدید به شکایت میکنه، میگه آقا تو این چیز نکنی من رو شکایت میکنم، یا مثلا این آدمه مثلا کلاهبرداره شما باید بلاکش بکنید. خب میگیم اوکی اوییدنس بده که کلاهبردار، مگه من میگم شکایت کلاهبرداره؟ خب در این مواقع چیکار بکنیم؟ تا زمانی که اوییدنس نداده، یعنی مستندات ارائه ندادد که آقا این شکایت کرده یا مثلا واقعا کلاهبردار، ما از کجا متوجه بشیم که کلاهبرداره؟ و بحث سوم هم این که تهدید بکنه آقا اگر چیزا من الان استوریش میکنم یا میرم تو توییتر آبروتون رو میبرم، میرم تو استوری آبروتون رو میبرم. ببین شکایتی خیلی راحت. خب معمولا شما راه به جایی نمیبری، چون قاضی نیستی، قانونگذارم نیستی، نمیتونی هم حکم بکنی این وسط. تو پلتفرما خیلی موضوع هست، دو طرف با هم درگیر میشن، سلر رو نمیدونم خریدار یا از اون ور برگزار کننده و شرکت کننده و اینا با هم دیگه درگیر میشن. شما باید این وسط قضاوت بکنید، کارتون هم نیست. توصیه اکید من این که اصلا وارد قضاوت نشید. چیکار بکنید؟ طرف کلاهبرداره دیگه، برو شکایت کن ازش. اوکی من مشکلی ندارم. یه نفر هستش هر روز داره زنگ میزنه به ما میگه آقا اگه نکنید من میرم آبروتو میبرم. خب میگه برو چرا شکایت نمی‌کنی؟ میگه آقا من حوصله شکایت ندارم، شما باید مدیریت کنید. نه باید وجود نداره دیگه. خب و اینم باید توی استیتمنتاتون توی قوانینتون باشه که در واقع ذکر شدم. آره دقیقاً. و به اصطلاح اون شما که مبرا میشین و اون میدونه اون قانون، اگر واقعا راست میگی میره شکایت میکنه. به نظر من کسی که نمیره شکایت بکنه حتما ریگی به کفشش هست، یا احتمال زیاد رو نگیم قطعی، به احتمال زیاد میخواد چیزی بکنه دیگه. به هر حال من اینجوری میبینمش راستش، اونایی که میگن شکایت میکنم و نمیکنم. بنابراین برخوردمون با شکایت خیلی مشخصه، هرچند که این برداشت نشه وقتی که آقا من وقتی میگم برو شکایت کن، مفهومش اون عبارت نیست که تو اکثر پست‌های اعتراضی لینکدین میبینیم که میگن کار سنتر به من گفت برو هر کاری دوست داری بکن. نه اینطوری نیست. میتونیم بگیم برو شکایت تو قانونی مطرح کن، من مشکل ندارم. اگرم لازم به مستنداتی از سمت من باشه من حمایت میکنم از تو. دقیقاً چیزی که ما میگیم. ما کاملا در کنار شما هستیم، هر مستنداتی مرجع قانونی خاص ما در اختیارش قرار میدیم. اما بحث استوری و سوشال مدیا سخت‌ترین و سنگین‌ترین چیزیه که من در طول چند سال گذشته تجربه کردم راستش. اولا که واقعا کار عملیات به طور صرف نیست، کار کاستومر کیر به طور صرف نیست. بهترین تجربه‌ای هم که داشتیم یه زمانی توی دیجیکالا ما یه تیمی ایجاد کردیم به اسم SCET Social Customer Engagement Team، متشکل از روابط عمومیمون بود، امیرحسن موسوی، بخش حقوقیمون بود، کاستومر کیرمون بود، مارکتینگمون بود، کامرشیالمون بود، همه بودن و اپریشن بحث فولفیلمنت و انبار، همه وجود داشتن و همه حضور داشتن و همه نظر میدادن. با هم یک پستی رو حتی مثلا یه وقتی یه گروه زده بودیم یهو میدید 2 ساعت داریم راجبش بحث میکنیم که به این پست یک کلمه یک جمله چی بگیم، مثلا چه جوابی بدیم. مرحله اولش این که اصلا بهش جواب بدیم یا ندیم. اول نه قبلش برگردیم تو یه مرحله رفتی جلو. قبلش پشت تلفن یه کاری رو میگه که قانونی نیست یا داره اشتباه میگه یا حق باش نیست و تهدید میکنه اگر این کارو برای من انجام ندید استوریش میکنم. پاسخ ما به تهدید، ببین پاسخ تیم کاستومر کیر در مقابل تهدید یا غیر تهدید متفاوت نیست. ما طبق فرآیندها برخورد میکنیم. در مورد این کیس حق با شما هست یا نیست؟ اگر هست که هست، اگر نیست حتی اون طرف بگه شکایت میکنم، میگم آقا بر اساس قوانین اون حق با شما نیست. اگر میگیم سوشال میدیا بر اساس قوانین ما حق با شما نیست. پاسخ تیم کاستومر کیر باید استاندارد باشه ها، وگرنه کاستومرها به شدت هوشمندن الان، یعنی بفهمن که آقا شما با این حرب نوع پاسخت حتی عوض میشه حتما استفاده میکنن. خب بنابراین توصیه میکنم که پاسخ ما هیچ وقت تابع این ریاکشن های آدما نباشه.
و بر اساس فرآیندهای استاندارد خودمون پیش بریم و کار رو ببریم جلو. ولی من دارم میگم که حالا به فرضم که ما اینا رو گفتیم پشت تلفن، طرف رفت استوری کنیم، بدترین مرحله بعد قسمت دنیاست واقعا. به نظر من خیلی سخته تصمیم گیری در موردش. پس اول اینکه باید یک تیمی تشکیل بشه واقعا و در قدم اول ببینیم اصلا ما باید ریاکشن نشون بدیم یا نه. خیلی صادقانه هم بهتون بگم، مثلا تو دیجیکالا یا جای دیگه من دیدم این طرف مثلا خیلی فالوور زیادی نداره یا آدم اثرگذاری نیست، پاسخ دادن بهش شاید در واقع اون رو بیشتر در معرض دید بذاره. بعضی وقتا واقعا این موضوع رو میخوان خیلی ها. اتفاقا یه بررسی هم کرده بودیم و دیدیم که تقریبا 35% از آدمایی که روی لینکدین، البته این بررسی انجام شد، 35% آدمایی که روی لینکدین پست میذارن، پست اعتراضی میذارن، 80% مواقع از این 35% از کل مشتری ها 80%شون اصلا ولید نیست کلیمشون، اصلا این چیزی که دارن میگن یا دروغه یا اصلا اون درخواستشون درخواست معتبر یا تحت تعهد ما نیست یا نبوده. و اتفاقا این 35% تعداد فالوور خیلی کمی دارن، تعداد کانتکت خیلی کمی دارن و طبق الگوریتم لینکدین شما میدونید مثلا با یه اکانتی مثل دیجیکالا که چند صد هزار تا فالوور داره زیرش کامنت بدی اون دیده میشه و ما فرضمون یا در واقع برداشتمون این بود که احتمالاً اون آدمه در واقع دنبال این موضوع هستش که دیده بشه. شاید این یک فرضیه است. البته که کسی هم که کلمش ولیده که ولیده دیگه، واقعا نمیشم کاریش کرد. نکته دیگه اینه که پس اول بهش جواب بدیم یا نه. حالا اگه میخوایم بهش جواب بدیم چی باید بگیم؟ خیلی هم میان توضیح میدن راجع به قبلش. ببین الان تو گفتی خب این دیده نشه، ولی اگه حق باشه بهتر نیست که مثلا بهش دایرکت چیزی بدیم، اگر شماره سفارشی چیزی داریم بریم ما پیگیری بکنیم. تمام توضیحات من مال زمانیه که طرف غیر معقوله، غیر منطقیه و الکی رفته داره شروعش میکنه. وگرنه اگر حق با مشتری باشه بر اساس قوانین ما، بر اساس فرآیندهای ما، شما شده در خونه‌ش هم بری با دست گل باید بری و رفتم بارها. خب این که اصلا شکی نیست. ما داریم راجع به چالش زمانی میشه که طرف حق باش نیست، داره یه کریم اینولیدی رو میگه، یه چیز خیلی غیر معتبری رو داره میگه یا غیر منطقی رو داره میگه. حالا با این آدم چیکار بکنیم؟ پس مرحله اول اینه که جواب بدیم یا نه. مرحله دوم چیه؟ مرحله دوم اینه که چه جوابی بدیم. خیلی‌ها میان چیکار میکنن؟ راجع به موانع میگن. مثلا میگن آقا این چیزی که تو میخوای اوکیه ها، ولی ببین مثلا بانک مرکزی اینو میگه، شاپرک اینو میگه، سقف تراکنش داریم، نمیتونستیم زود بهت پولتو بدیم فلان. میاد موانع رو میگه. هممون باید به این درک برسیم و بدونیم که از نظر مشتری موانع ما مشکل خودمونه، مهم نیست. بنابراین یه جواب بیشتر نداره. همه اینا هم خیلی با ادبیات خوب بنویسیم، میگه به من چه. دقیقاً. و درست هم و وارد بازی میشه که اصلا شاید ته نداشته باشه. چون میاد میگه آقا این شاید اینی که هم نوشتی منطقی نیست، به این دلیل شاید مثلا خیلی بخواد ادامه بده بحث، نه که تهش میگه به من چه، بعد شما فکرش کنید. اما باید چه جوابی بدیم؟ این راستش عملیاتی نیست من بهتون بگم 1 2 3 4 این فرآیند رو طی بکنید. جوابش اینه. روابط عمومی هم بعضی وقتا نیست. اتفاقا یه وقتی آدم درستی که باید این کارو بکنه کاستومر کره، ولی باید با هم فکری بدونه چی کار بکنه. یه کیسی تو دیجیکالا داشتیم، احتمالاً باز بچه‌ای که تو اون دوره درگیر بودن شاید یادشون بیاد، حالا احتمالاً 5 6 سالی ازش گذشته. یه آقای استوری گذاشته بود و خیلی هم چیز بود، خیلی هم پربازخورد بود، یعنی هم مخاطب زیادی داشت، هم خیلی وایرال شده بود و این داستانا. و گفتیم آقا چیکار بکنیم این آدمو؟ حق باهاش بود. خب یعنی فرایند ما فرایند ناراحت کننده بود برای اون آدم، ولی کار بیشتری ما دستمون بر نمی اومد طبق قوانینمون و طبق پالیسیایی که داشتیم. حتی برای اون آدم یه چند تا قدم جلوتر از قوانینمون هم رفتیم، نه به خاطر اینکه فالووراش بترسیم، چون تجربه خیلی بدیه. بعد بازم دست بردار نبود و استوریاشو تکرار میکنم، تا اینکه من یه فکری به ذهنم رسید و میگم اینا خیلی فرایندی نیستی، باید بهش فکر بکنی، از ابتکار و اینا میاد خیلی بیشتر. یه فکری به ذهنم رسید، تلفن شرکت برداشتم، بهش زنگ زدم، گفتم آقای فلانی، من مثلا تقیین حسابم مدیر کاستومر کیر دیجیکالا با تماس گرفتم، اونم خیلی با ناراحتی ولی مؤدبانه میگفت من با شما حرفی ندارم، من حرفمو زدم، من فلان کردم. من نشستمش توضیح دادم، گفتم ببین یه تیکه از حرفام تکراریه، لطفاً گوش کن. یه تیکه هم تکراری نیست، اونم لطفاً گوش کن. تیکه تکراری حرفام اینه که ما این کارا رو برات کردیم.
این هم قوانینمون بود، خط قرمزش بود، ما از اینم یه قدم گذشتیم. تا اینجا حرفم تکراری بود، مرسی که شنیدی. اما یه تیکه دوم حرفمو نشنیدی. من تماس گرفتم بهت بگم ببین من خودم جات بودم دیگه از دیجیکالا استفاده نمی‌کردم. خیلی تجربه بعدی داشتی واقعا. حق بهت میدم حالت از دیجیکالا به هم بخوره. اما تو آدم پر مخاطبی هستی. من ازت خواهش دارم به عنوان یک دوست کاری نکنی که مردم مخاطبایی که تو رو میبینن و تعدادشون هم زیاده نسبت به این اکوسیستم دیجیتال و استارتاپ بدبین بشن. آینده اینجاست. ما تا کی میتونیم بریم این فروشگاه اون فروشگاه خرید بکنیم؟ ما تا کی میتونیم تاکسیامون آفلاین بگیریم یا از اون آژانسه بگیریم؟ بالاخره اینا باید وجود داشته باشن، عصای دست مردمه. وقتی من مردم رو بی‌اعتمادشون بکنم خودم رو در آینده محروم کردم از اینا، چون مردم از اینا استفاده نمی‌کنن، اینا هم تعطیل میشن بی تعارف. پس من خواهش میکنم با اون کسی که مخاطبت زیاده جوری برخورد نکنی که آدم‌ها نسبت به کل این پلتفرم‌ها بی‌اعتماد بشن. شما وقتی میگید آقایون آنلاین نخرید، از دیجیکالا نخرید، یعنی دارید کل اکوسیستم رو نشونه میگیرید. و خودم میدونم چیکار کنم. قطع کرد. 10 دقیقه بعد استوریشو پاک کرد. خب اینا یهویی میاد، میدونی، یعنی به فراخور اون موقعیت. بنده خدا یه زمانی هم عصبانی میشه، هیجانم داره. هیجانم داره. آره. اتفاقا یکی از بچه‌ها میگفت اصلا بعید نبود که تو اگه این زنگم نمیزدی خودش به این آرامش بعد از اینکه میرسید پاک میکرد. حالا نمیدونیم واقعا دلیلش این بود یا نه. من میخوام بگم که یه همچین برخوردایی باید باهاش بشه. حالا یه زمان چیز خیلی بحث خوبیه و متاسفانه تایم هم خیلی زیاد میشه، شاید مثلا نمیدونم چیکارش کنیم، ولی الان ادامه بدیم یکم. برای خودم خیلی جذابه، چون واقعا یه تیغ دولبه است دیگه. کاری نکنی یه چی میشه، یه کاری بکنی یه چیز بدتر میشه. یه زمانی هست آقا، حالا کیس مشخصی هم بود، آقا یه سلبریتی، حالا یه نفر که خب کلی مثلا فالوور داره میاد از یه جایی خدمت میگیره و یه چیز بیشتر میخواد، یعنی اون قانونش رو اشتباه پیش برده، یه چیزی رو استوری کرده و حق انگار باهوش نبوده. من چیزی که من غیر خارجی بقولم غیر مثلا اونی که صاحب بیزینسه من میتونم متوجه بشم که حق با اون آدمه نبوده، ولی میاد و اون برنده رو زیر سوال میبره. برند گردشگری بوده، اتفاقا رقیب توی البته اسنپ تریپ نیست ولی به صورت کلی اون استوری میکنه، بعد اینور اون استارتاپ هم استوری میکنه، میگه که آقای فلانی که اینجوری کردی بر اساس این و این و این شما اشتباه کردی، ما اشتباه کردیم. بعد اون استوری اینا کرد که آقا رو هم خوب چیزی و فلان، دیگه ول نمیشد داستان. چه کار بکنیم تو این مواقع؟ برخورد تو سوشال مدیا گایدلاین داره. خب یعنی اصلا خیلی اون استارتاپ احتمالاً فکر نکرده بوده به این داستان. خیلی احساسی فکر کنم. خیلی احساسی رفته. چون اونور میترسیده انقدر آدم نسبت بهش بدبین بشن، همین چیزی که تو این داستانی که شما گفتی خب من خیلی یاد این انداخت که مثلا دو نفر با اون استارتاپ بود، حق با اون اصلا من میگم فارغ از اینکه حق با کیه، خودم این برخورد رو اگه بخوام تحلیل بکنم، خب من خیلی این برای من یادآور برخورد دو تا مثلا دوسته که با هم الان رابطهشون شکراب شده، این استوری میذاره به کنایه اونو میزنه، اون اینو میزنه، یا با هم دیگه رو تک میکنن که دوستاشون ببینن. خب این برخورد یه مجموعه یه شخصیت حقوقی نیست. خب یعنی ما الان من احساس میکنم تو این قضیه، الان نمیدونم کدوم استارتاپ بوده، امیدوارم ازم دلگیرم نشن، ولی این برخورد لجوجانه دو تا فردی که با هم قهر کردن یا دعواشون شد و علنی کردن. آره. من راستش دوستم هم در مورد من استوری بد بذاره هیچ وقت راجبش استوری نمیذارم. خب میام زنگ میزنم باش صحبت میکنم. احتمالاً زنگ زدن به نتیجه نرسیدن و فلان و این داستانا نداره. ببینید لزوم هم نداره همیشه به نتیجه برسیم. خب و یه وقتایی هم که اتفاقا کم هم نیست، یعنی یه حجم خیلی خوبی از موارد اینجوریه که مثلا لازم نیست جواب بدی. خب ببین الان مثلا مانوئل میگه که من فهمیدم حق با این استارتاپ نبوده. خب که کافیه دیگه، حق با این مشتری نبوده. خب یعنی مخاطبت هم میفهمه دیگه، میدونی. ولی یه وقتایی که قضیه خیلی ابعاد بزرگی البته من پیدا زمانی میکنه. که این استوری کرد فهمیدم نه اوکی، ولی از توضیحات اون دیگه. آره. خب چرا باید توضیحات تو استوری ببینن؟ می‌خواستم به همینجا برسم. خب وقتی ابعاد خیلی بزرگی پیدا میکنه که شما میبینی رپیوتیشن برندت داره تخریب میشه،
نمونه‌هاشو زیاد تو اسنپ دیدی دیگه، بین راننده و مثلا مسافر یا تو تپسی مثلا اتفاقاتی که میفته. ببینید روابط عمومی میاد و به صورت عمومی بیانیه میده، اصلا کار تو سوشال مدیا نیست، مخاطب هم قرار نمیده کسی. میگه در این اتفاقی که افتاد یه توضیحی میده جهت تنویر افکار عمومی، من اینا رو بهتون میگم، اینجوری شد اینجوری شد. اینم برای اسکیل بزرگه، میدونی طرف میگه که آقا من مثلا چند میلیون آدم متوجه این موضوع شدن، اونم اراجیف گفته واقعیت نگفته، منو داشته تخریب میکرده، من الان باید در واقع بیام یه پاسخی بدم به این ماجرا. اونجاها به نظرم باید وارد بشه، وگرنه در غیر این صورت من فقط برخورد رو توی دایرکت و تلفن میبینم. یعنی اصلا رو سوشال مدیا گلاویز شدن و شاخ به شاخ شدن ما رو در حد اون بیزنس رو در حد اون یک فرد خاص میاره پایین به نظر. متوجه شدم. بسیار عالی، بسیار عالی. کلی باز بحث داشتیم ولی دیگه فکر کنم کفایته برای این اپیزود. حداقل بازم شاید مزاحمت بشیم برای فصل بعدی ادامه بدیم. بعض ارزیابی عملکرد داریم، چالش‌های نیروی انسانی داریم و بحث این شکلی که حتما در موردش صحبت کنیم. خواهش می‌کنم. مرسی جواد جان. نکته‌ای بحثی به عنوان حرف آخر؟ نه تشکر میکنم ازت به خاطر این مجموعه ویدیوها، به من که خیلی کمک کرده، خودم پر و پا قرص دنبالش میکنم و توصیه میکنم که حتما همه اونایی که تو فضای استارتاپی دارن کار میکنن دنبالش بکنن. غیر از من قطعا مهمونه خیلی زیاده و خوبی هم اومدن که حرفای خوبی زدن و دمت هم گرم. به نیروهای پشتیبانی لطفاً بیشتر بها بدید. من اینم از همه درخواست میکنم که توجه بیشتری به بچه‌ها بشه. دمتون گرم. مرسی. مرسی که تا الان پیش ما بودید. کامنت و اینا همه چی یادتون، لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. فعلا. الان ما هیچ وقت با این دوربین صحبت نمی‌کنیم، فقط با اون صحبت ما صحبتمون اینجوری ما رو می‌بینه. خب پس ما فقط رو در رو ما ضرب می‌گیری. بریم. سلام، من مانوئل هستم و اینجا چالش تایم. دینگل دینگل دینگ. باش. دیگه هیچی نمیگم که دیگه اشتباه نکنم. بریم. خب سلام مجدد، در خدمت آقا جواد تقیین حساب هستیم. این اشتباه شد. تقیین حساب. آره ببینید دمتون گرم. بریم یه استراحت کنیم برگردیم. ولی استراحت نمی‌کنیم. می‌خوای استراحت کنی؟ نه. اوکی. بسیار عالی.